باشیم. آیا برای وکالت وکیل میخواهید؟ تو براتون وکالت کنم؟ پس با وکلای مدافع بردو هاچینز تماس بگیرید. کی میگه وکیل نیستیم؟ از نظر قانونی نه وکیلن نمیتونن رانندگی کنن. فصل پنجم اعتراض به شنل وارد نیست. مدعی العلوم علیه کاپتان زیر شلواری؟ اینطوری بهتر شد. دهنت ببند کتوله. متهم بیگناه عالی جناب. شما کی باشید؟ ما وکیل این آقایی. سلام بچه، من در قکاری دوست دارم. میشه به میزتون نزدیک بشم جناب قضاوت؟ الان نزدیکشی مرد جواب. ببخشید آقا، تازه وکیل شدی. ما وکیل با بیگناهه. یک کلاهبردار به اسم لجن گناهکارو میخواد دنیا رو تسخیر کنه. اینا مدرکشه. کاپتان زیر شلواری و لجن بدجنس نوشته برد و هاچینز وکلای مدافع. یه روز یه آدم شنلی بدجنس بود به اسم لجن. اون خیلی شبیه نفر بود که میدونید. استیو نمیگم نه بابا، منظورم کاپتان زیر شلواریه. چرا فکر کردین استیو رو میگم؟ شرمنده استیو. برگرد سر کاره. به هر حال لجن میخواست با شنل دنیا رو تسخیر کنه که به نظر نقشه خوبی نمیاد. ولی چه میشه کرد؟ پس وانمود کرد کاپتان زیر شلواریه ولی خبیث و شروره و شروع کرد به خرابکاری. از بانک دزدی کرد، یه مجسمه رو دزدید، ترافیک درست کرد و یه فیل گذاشت روی آسمون، خراش و قایقش رو زیر تابلوی پارک ممنوع پارک کرد و یه تریاچه رو آتیش زد که البته خیلی سخته، خیلی وحشتناک شده بود و همه میگفتن کاپتان زیر شلواری چقدر عوض شده و پلیس هم میگفتن باید بری زندان. و کاپتان زیر شلواری میگفت کار من نبود، من داشتم تو خونم چیپس درست میکردم ولی پلیس ها اونو انداختن تو بازداشتگاه و چیپساشو خوردن. خرش خرش. اون وقت لجن گفت آخ جون، حالا بدجنسی واسم آسونتر شد. بعد لجن یه نرم کننده شرورانه ساخت که میتونستی خرابکاری کنه، شنلا رو کنترل کنه تا بتونه با شنلا همه چیزو تسخیر کنه، مثل دوش همو و خونه بادکنکی و کامینای ساندویچ فروشی. معمولا کاپتان زیر شلواری میومد و میگفت لا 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 و اون یارو بدجنس رو که شبیه خودش بود ولی بدجنس بود و با مشت میزد، ولی این بار نتونست چون به خاطر جرمه که دیگه تو زندان بود، همون لجنه. پس نتیجه میگیریم اگه میخواید بلایی بد سر هم نیاد، دوتر کاپتان زیر شلواری رو آزاد کنید. پایان. من قانع شدم. واقعا؟ نه، ولی اشکال نداره چون خودم میخواستم کاپیتان زیر شلواری رو آزاد کنم. اما از زندگی زنده با شنل. قاضی هم برای شنلی گرفته. باید اینو پیشبینی میکردیم چون قاضی شنل میپوشن. کاپیتان زیر شلواری وقت رفتنه. خیلی بهتر شد، لباس مثل بدن این زندان میمونه. باید بریم شنل جادی تا جلوی لجن رو بگیریم. باشه، ولی قبلش باید به این قاضی عدالت رو نشون بگم. عدالت دلغکی. حالا منتظر چی هستی؟ برو دنبالشو. گفتم برو دنبالشو.